نگاه داره فرمونش. نه از یک جا نمیاد بیرون، از 3 جا، 3 قسمت باید اوکی. پس فهمیدین چی شد؟ الان بهتون میگم. واسه باز کردن این مجموعه ایربکش 3 قسمت فرمون رو باید بزنین، یکی اینجا، یکی اینجا، یکی اینجا. باید دو سوی تی 50 تی 30 میزنین، این خودش میاد بالا. حالت فنریت داریم. نگاه کنید، یه جا اینجاست، اینجا، یه جا اینجاست، یه جا اینجا. البته اگه همین وسطی رو شما محکم فشار بدی امکان باز شدنش هست، ولی 3 جا گذاشته واسه راحتی ما و شما. خب این از ایربک وسطش. حالا بریم سراغ خود فرمون. پیش وسط فرمونم باز کنیم. همیشه سعی کنید که فرمون راست بیارید بیرون. اینجا بگیره باز اینجا داخلی. اینجا یه سوکت داره، نگاه کنید وسط سوکت، یک سوکت فقط داره. اینا رو جدا میکنیم و راحت، نگاه خیلی یواش میاریم بیرون. این فرمونش، این فرمونش.